این وسط اتفاقی افتاد که کنترل همه چیز از دست من خارج شد. من نمیخواستم اینجوری بشه. یعنی اصلا اهل این کارا نبودم. به خدا همش تقصیر خود کوثر بود. یه روز به هم زنگ زد، گفت بیا خونمون با آقام حرف بزن. منم از همه جا بیخبر پا شدم رفتم. وقتی در رو باز کرد شک به دلم افتاد. لباس مناسبی تنش نبود و منم میدونستم که آقاش رو پوششش حساسه. اونجا بود که فهمیدم اصلا خونشون خالیه. یعنی کوثر خودش از عمد منو دعوت کرده بود تا میخ خودش رو بکوبه. نمیگم من نمیخواستم. نمیگم مقصر نیستم. یا اینکه مجبورم کرد. اما وسوسه‌ام کرد. وقتی به خودم اومدم که کار از کار گذشته بود. چی بگم خواهر من؟ چی بگم؟ هر چی بگم توف سر بالاست. بار اولش نبود. سعی کرد انکار کنه. اما مشخص بود که بار اولش نیست. همونجا با دعوا از خونشون زدم بیرون. تصمیم داشتم همه چیزو تموم کنم. از طرفی فشارهای ننه روم زیاد بود. داشتم کم کم خام می شدم تا یکی از دخترایی که ننه انتخاب کرده بود و بگیرم. که کوثر زنگ زد و خبری بهم داد که همه چیزو به هم ریخت. با تعجب هاج و واج به هادی نگاه کردم. اصلا نمیتونستم این حرفا رو باور کنم. هادی چطور تونسته بود همچین کاری کنه؟ کلافه گفتم بقیه‌اش رو بگو. چرا ساکت شدی؟ اشک تو چشماش حلقه زد. واقعا برام غیر قابل باور بود این حرفا. هادی نفس عمیقی کشید و ادامه داد. دوستای عزیز و مهربونم، سحر هستم، راوی کانال داستان‌های عاشقانه با سحر. ممنون میشم با سابسکرایب کردن و به اشتراک گذاشتن ویدیوها به ما انرژی بدید. کوثر حامل از مرزیه. میگه از منه. طبق تاریخی که دکتر تشخیص داده احتمال خیلی زیاد بچه از منه. دستم رو جلوی دهنم گرفتم تا صدای جیغم بالا نره. با صدای آرومی گفتم یعنی چی بچه از توه؟ مگه با کس دیگه ای غیر از تو هم بوده؟ هادی با حال خرابی سرش رو تکون داد و گفت بهت که گفتم من اولین نفر نبودم. حتما آخرین نفرم نبودم. اما تاریخ بارداری کوثر با تاریخی که من رفتم خونشون تقریبا یکیه. از شنیدن حرفای هادی داشتم دیوونه می شدم. اصلا باورم نمی شد همچین حماقتی کرده و همچین درد سر گریبانگیرش شده. حالا میخوای چی کار کنی داداش؟ هادی خواست جواب بده که در سالن باز شد و کوثر با ناز و ادا هادی رو صدا زد. هادی چی کار میکنی تو حیاط؟ هادی سریع صورتش رو خوش کرد و دستی به موهاش کشید و از جا بلند شد. از همون اول از کوثر بدم اومده بود. حالا با فهمیدن حقیقت حس میکردم ازش نفرت دارم و دلم میخواست دمار از روزگارش در بیارم. حس میکردم هادی گول خورده. نمیدونم چرا. اما احساس میکردم یا بچه‌ای در کار نیست یا بچه مال هادی نیست. شایدم نمیخواستم باور کنم که هادی همچین غلطی کرده باشه و داشتم به خودم دلگرمی میدادم. به رفتار کوثر نگاه میکردم. اصلا شبیه زنای باردار نبود. ولی خب هادی میگفت خودشم باهاش رفته دکتر و مطمئنه که بارداره. چند روزی از اومدن هادی و کوثر گذشته بود. کوثر به حدی وقیح بود که صدای گلی هم در اومده بود. اونم گلی که از روز اول با کوثر گرم گرفته بود. اما حالا اگه میتونست با دستای خودش کوثر رو از خونه بیرون مینداخت. چون علنا جلوی چشم ما به علیرضا نخ میداد و همش کاری میکرد که علیرضا بهش توجه کنه. دیگه حسابی کلافه شده بودم. هادی هم هرچی دنبال خونه میگشت خونه خوبی پیدا نمیکرد. یا خونه کوچیک بود یا پول اجارش خیلی زیاد بود. منم مدام هرس و جوش میخوردم و به علیرضا میگفتم حتی اگه شده مقداری پول بهشون قرض بده تا زودتر خونه‌ای پیدا کنن و از اینجا برن. اما علیرضا میگفت پیشنهادش رو به هادی داده. منتها هادی قبول نکرده و گفته خودش خیلی زود یه خونه پیدا میکنه و از اینجا میره. من که زبونم دراز بود و کم نمی آوردم. ولی خب واقعا به خاطر حرفاش تحت فشار بودم. شبا اصلا خواب درستی نداشتم. روزا مدام چشمم به کوثر بود تا به علیرضا نزدیک نشه. اما کوثر اون وقیح‌تر از این حرفا بود. حتی جلوی هادی هم دست ازش ریختم واسه علیرضا بر نمی داشت. هادی هم میدید ولی انگار میترسید حرفی بزنه. روز 4 بود که بالاخره هادی خبر آورد که خونه مناسبی نزدیک به خونه ما پیدا کرده و من واقعا نفس راحتی کشیدم. همون روز با کوثر رفتن و چند تیکه وسیله خریدن و بعدم واسه تمیز کردن خونه رفتن. شب وقتی برای استراحت اومدن تنها تو مطبخ مشغول جابجا کردن ظرفا بودم که کوثر وارد شد و با لحن تلخی گفت
دقت کردی هیچ کس به اون چیزی که لیاقتش هست نمیرسه؟ واقعا نمیفهمیدم چه هیزم تری به این دختر فروخته بودم که اون قطعا نمیزد بهم. بدون اینکه جوابشو بدم خودمو مشغول کارم کردم. اما کوثر دست بردار نبود. کمی نزدیکتر شد و آهسته در گوشم گفت تو لایق این خونه زندگی با این همه وسیله‌های لوکس و قشنگ نیستی. چند تا نفس عمیق کشیدم تا به اعصابم مسلط باشم و به سمتش برگشتم و با طعنه گفتم لابو تو لیاقت این خونه زندگی رو داری. هان تویی که معلوم نیست با چند نفر بودی و بچه‌ای توی شکم تسکیه. با صدا خندید و کمی به هم نزدیک شد. پس اون داداش بیارزه احمقیت همه چیزو بهت گفته. باشه مرسی خانم، به چرخ تا بچرخیم. میبینم اون روزی رو که با خاری و خفت از این خونه میری. دستمو مشت کردم و با حرص گفتم گم شو برو بیرون کوثر. گم شو و دیگه هیچ وقت با تو توی خونه من نذار. دروغ چرا؟ تموم بدنم داشت میلرزید. هرچند مطمئن بودم حرفاش چرنده و هرگز نمیتونه همچین کاری کنه. اما اون زن واقعا خود شیطان بود و یه ترس عجیبی به جونم انداخته بود. 2 روز بعد از اجاره خونه جدید هادی و کوثر وسایلشون رو جمع کردن و از پیش ما رفتن. اون 2 روز دیگه حتی یک کلمه هم با کوثر هم کلام نشدم. موقع خداحافظی خیلی رک زیر گوش هادی گفتم که نمیخوام رفت و آمدی داشته باشیم و از زنش خوشم نمیاد. گفتم هر وقت خواستی بهم سر بزنی تنها بیا، چون زن جایی تو این خونه نداره. هادی هم با شرمندگی چشمی گفت و سگ وسایلشون رو برداشت و از خونمون رفتن. با رفتنشون آرامش از دست رفتمون رو به دست آوردیم. اون یه هفته به اندازه 1 سال واسم گذشته بود و دیگه واقعا کم آورده بودم. مدتی از رفتن هادی و زنش میگذشت. ننه مدام تماس میگرفت و پشت تلفن گریه میکرد. میگفت بچه‌م هادی رو چیز خور کرده و با خودش برده. خبر داشت که اومدن شهر و خونه گرفتن. واسه همین مدام به من میگفت برو به برادرت سر بزن ببین زندگیش چطوریه. منم واسه اینکه ننه رو از سر خودم باز کنم به دروغ گفتم بهشون سر زدم و زنش زیاد از رفتنم خوشش نیومده بود و منم دیگه نمیرم خونش و هر وقت کاری با هادی داشته باشم میرم محل کارش. با کمک علیرضا هادی شاگرد یه طلا فروشی شده بود. صاحب طلا فروشی از دوستای قدیمی علیرضا بود و با ضمانت اون راضی شده بود هادی پیشش کار کنه. روز اولی که علیرضا خواست ضامن هادی بشه بهش گفتم کارت اشتباهه. هادی برادر منه. از چشمام بیشتر بهش اعتماد دارم. اما زنش آدم درستی نیست و بعید نیست که هادی تحت تاثیر اون گندی بالا بیاره. مخصوصاً که من خیلی خوب هادی رو میشناختم و به قول آقام هادی آب نمیدید وگرنه شناگر ماهری بود. اما علیرضا کار خودش رو کرد و حتی بابت ضمانتش چک دست رفیقش داد و به حرفای من گوش نکرد. کم و بیش با هادی در ارتباط بودم. کمی زندگیش رو روال افتاده بود. میگفت کوثر شکمش بالا اومده و کم کم دارم برای سیسمونی بچه وسیله میگیرن. ازم قول گرفته بود چیزی از بارداری کوثر به ننه نگم. میگفت صبر میکنی بچه که به دنیا اومد و یکم از آب و گل در اومد میبریمش ده و میگیم بچم 7 ماه به دنیا اومده. اینجوری کسی به ماجرا شک نمیکنه و منم دعا میکردم واقعا بچه از هادی باشه و کوثر این آدم بشینه سر زندگیش. اما تو این مدت من متوجه تماسای مشکوکی شده بودم. تقریباً هفته 2 الی 3 بار تلفن خونه رأس ساعت مشخصی زنگ میخورد. گلی سری تلفن رو برمی‌داشت و با کسی که پشت خط بود چند دقیقه صحبت میکرد. اما صداش به قدری یواش بود که اصلا نمیتونستم بفهمم چی میگه. اوایل خیلی کنجکاو بودم و دلم میخواست سر از کارش در بیارم. اما به مرور زمان سرم گرم بچه‌ها شد و کلاً این ماجرا رو فراموش کردم. مخصوصاً که فرشته کم کم داشت راه میرفت و برخلاف نوزادیش که خیلی بچه آرومی بود حسابی آتیش میسوزون. و اگه ازشون غافل میشدم با مهدی خونه رو روی سرمون خراب میکردن. حدوداً 1 ماهی تماسا ادامه داشت و بعد انگار تماسا قطع شد. منم دیگه دنبالش رو نگرفتم و گفتم لابد با مادرش یا خالش حرف میزده. همین که گلی بدون دردسر داشت زندگیش رو میکرد واسم کافی بود و دنبال دردسر دیگه ای نبودم. رابطم با علیرضا هم خیلی خوب بود. علیرضا خیلی خوب بلد بود محبتش رو بهم نشون بده و دلمو شاد کنه. این وسط حواسش به گلی هم بود. اما واسه من با کادوهای بی‌مناسبت و خرید گل و شام درست کردن و کمک کردن تو کارای خونه بهم میفهموند که حواسش به منم هست و براش مهمم. حتی یه بار بین حرفام
بهش گفتم چرا منو بیرون نمیبری و لابد خجالت میکشی با من دیده بشی. اما علیرضا با جوابی که داد قانعم کرد که اشتباه فکر میکنم. آخه مرضیه جان، ما که از وقتی ازدواج کردیم اولش درگیر مشکلات گلی بودیم. بعدم که تا بخوام بفهمم دور و برم چه خبره تو باردار شدی. بعدم که ماجرای فرار گلی و اشتباهی که من کردم. وقتی هم برگشتم باز تو باردار بودی. بعدم 2 بچه شیر به شیر و درد سراشونو نداشتن هیچ فامیلی تو این شهر باعث میشد کل وقت تو بذاری واسه بچه‌ها. مخصوصا که خودت حساس بودی و دلت نمیخواست از بچه‌ها جدا بشی. با 2 بچه کوچیکم که نمیشد رفت گشت و گذار. حرفاش درست بود. میدونستم داره حقیقتو میگه. واقعا منم از وقتی با علیرضا ازدواج کرده بودم انگار همه چیز برام رو دور تند بود. خیلی زود وارد زندگی شدم و تا به خودم بیام شدم مادر 2 بچه‌ش و حسابی خودم و اسیر رو گرفتار کردم. دلم هم نمی اومد بچه‌ها رو دست کسی بسپرم و یه سفر با علیرضا برم. وگرنه زینت خانم و دخترش از خداشون بود بچه‌ها رو نگه دارن. زینت خانم هم همش اصرار می‌کرد. میگفت شده برای 10 روز بچه‌ها رو بذار پیش ما و با علیرضا برید سفر. میگفت شما که عروسی درست و حسابی نداشتید. بعد عروسی هم همش درگیر مشکلات بودید و حالا وقتشه یکم با هم خلوت کنید. پیشنهادش خیلی وسوسه انگیز بود. اما واقعا نمیتونستم بچه‌ها رو تنها بذارم. هنوز گاهی شبا کابوس گم شدن بچه‌ها رو میدیدم. حتی ثانیه‌ای نمیتونستم بچه‌ها رو با گلی تنها بذارم. واسه همین قید سفر 2 نفره رو زدم و برای آرامش خیالم ترجیح دادم بچه‌ها پیش خودم باشن. مهر ماه بود و تولد 2 سالگی مهدی. دلم میخواست یه تولد خوب واسه مهدی بگیرم. مخصوصا که بچه‌م همش با زبون بچگونه خودش میگفت دلش 2 چرخه میخواد. واسه همین به علیرضا گفتم بره واسه تولدش 2 چرخه بخره. تو اون مدت با هادی هم در ارتباط بودم و چون چند باری تنهایی اومده بود خونمون و مهدی رو خیلی دوست داشت ازش دعوت کردم تا واسه مراسم تولد مهدی بیاد. اما نخواستم زنش رو دعوت کنم. نمیخواستم جشن تولد پسرم خراب بشه. اما وقتی هادی گفت خانواده کوثر به خاطر ازدواجش با هادی تردش کردن و تو چند ماه حاملگیش حتی پاشو از خونه بیرون نذاشته و هیچ کسی رو ندیده و دکتر گفته ممکنه درگیر افسردگی شده باشه، دلم به حالش سوخت. با خودم گفتم شاید الان که پا به ماهه صبون به دهن بگیره و درد سر درست نکنه. با وجود اینکه خودم هم سنی نداشتم اما رفتار و برخوردش رو گذاشتم به حساب بچگی و نادونیش و گفتم بذار من پا پیش بذارم و از در دوستی وارد شم، بلکه بتونم کینه ها رو از دلش پاک کنم و رابطه خوبی باهاش برقرار کنم. مخصوصا که خیلی نگران زندگی هادی بودم. ما از بچگی هیچ وقت رابطه خیلی خوبی با هم نداشتیم. مخصوصا هادی که همیشه واسه این که لجمو در بیاره به هم میگفت وسق زشت و اشکمو در می آورد. اما از اون روزای بچگی سالها گذشته بود و ما هر 2 بزرگ شده بودیم و برای زندگی راهی برخلاف میل خانواده هامون انتخاب کرده بودیم و درست نبود تو این راه من هادی رو تنها بذارم. دلم میخواست با کوثر رابطمو بهتر کنم، بلکه کمی هادی هم به آرامش برسه. هادی هم میگفت کوثر اونقدر بارداری سختی داشته که حال و حوصله خودش رو هم نداره، چه برسه به این که بخواد با کسی بحث کنه. و رو حساب همین حرفش ازش خواستم زنش رو هم همراه خودش بیاره. هادی اول قبول کرد، اما چند دقیقه بعدش به هم زنگ زد و گفت میگم مرسیه، یه کاری میکنی واسم؟ چه کاری داداش؟ کمی مکث کرد و گفت تو که داری خواهری رو در حق من تموم میکنی، ازت میخوام یه لطف دیگه هم در حقم بکنی. قبول میکنی؟ حدس میزدم چی میخواد بگه. واسه همین سری گفتم من بهش زنگ نمیزنم هادی. هادی با خواهش گفت خواهش میکنم مرسیه جان، مگه نمیگی میخوای از در دوستی وارد چی؟ به خدا کوثر اصلا ها روز خوبی نداره. کل روز دراز کشیده. اونقدر شکمش بزرگ شده همش میره جلوی آینه خودشو نگاه میکنه و زار زار گریه میکنه. بیشتر ناراحتیش هم بابت اینه که از او طرف طرد شده و هیچ کسی رو نداره. الان تو زنگ بزنی خیلی خوشحال میشه. برخلاف میلم قبول کردم و گفتم خودم بهش زنگ میزنم. بعد از کلی دست کردن و کلنجار رفتم با خودم بالاخره دلو به دریا زدم و بهش زنگ زدم. صدای بیجونش رو که شنیدم واقعا دلم واسش سوخت. تا حد زیادی درکش میکردم. درسته که خیلی خطا کرده بود و این راهی بود که خودش انتخاب کرده بود، اما سخت بود از همه طرف طرد شدن و تنها شدن، اونم تو دوران سخت بارداری.
واسه همین با محبت حالش رو پرسیدم و هرچند با سردی جوابم رو داد اما به روی خودم نیاوردم و ازش دعوت کردم واسه تولد مهدی همراه هادی بیان خونمون. کوثر اول بهونه گرفت و گفت شکمم بزرگ شده و حال و حوصله مهمونی ندارم، اما با اصرارای من بالاخره راضی شد و گفت اگه حالش خوب باشه با هادی میاد. منم خیالم راحت شد که در حد خودم پا پیش گذاشتم و دیگه اومدن و نیومدن به عهده خودشون بود. با کمک علیرضا که خونه مونده بود کل خونه رو تزیین کردیم. علیرضا واسه مهدی 2 چرخ خریده بود و تو انباری قایم کرده بود تا روز تولدش بهش بده. از طرف منم براش یه ماشین اسباب بازی گرفته بود. گلی هم برخلاف تصورم یه روز رفت از خونه بیرون و وقتی برگشت چند دست لباس بچگونه خریده بود. حدس می‌زدم برای مهدی میخواد. تو اون مدت خیلی سعی می‌کرد جلوی من به مهدی محبت کنه تا خیال من بابتش راحت بشه و من هرچند میدونستم دیگه خطری از جانب گلی تهدیدم نمی‌کنه، اما بازم سعی می‌کردم بچه‌ها رو باهاش تنها نذارم و حواسم بهش باشه. بالاخره روز تولد رسید. سوسن و خانواده‌اش رو دعوت کرده بودم و کوثر و هادی و خودمون. مهمون زیادی نداشتیم، اما بازم مهدی خیلی ذوق داشت. از ذوقش خنده از روی لب ما پاک نمی‌شد. کوثرم یه گوشه نشسته بود و زیاد تو بحث شرکت نمی‌کرد. لباس بلندی پوشیده بود و کل صورتش به حدی ورم کرده بود که چشماش تبدیل به خط باریکی شده بود. آرایشی هم روی صورتش نبود و انگار واقعاً حال و روز خوبی نداشت. ورم پاهاش هم خیلی زیاد بود، جوری که به جای کفش صندل هادی رو پوشیده بود و تازه اونم براش تنگ بود. لب هم به غذا نمیزد. میگفت به خاطر وزن بالاش غذا زیاد نمیخوره تا یه وقت اتفاقی نیفته. برای همین کمی سالاد خورد و کناری نشست. همون سر شبم 1-2 باری گلی رفت نزدیکش و چند کلمه‌ای با هم حرف زدن. یه بار شنگار داشتن با هم بحث میکردن، اما من اونقدر سرم گرم تولد و پذیرایی بود که پیگیر بحثشون نشدم. گلی هم بعد بحثش با کوثر سعی میکرد زیاد باهاش چش تو چش نشه و کمی هم رفتارش مشکوک بود. بیشتر شب رو هم توی مطبخ بود و زیاد تو جمع نمیومد. منم گفتم لابد براش سخت تو مراسم تولد بچه من حضور داشته باشه و همراهی علیرضا با منو ببینه. مهمونی به خوبی برگزار شد. فرشته که همون سر شب خوابش برد و مهدی هم تا تونست آتیش سوزون و با هدیه‌هاش کلی بازی کرد و بعد از خستگی همونجا وسط سالن خوابش برد. نیمه شب بود که سوسن خانم و خانواده‌اش رفتن. بعد از رفتن اونا هادی هم به کوثر کمک کرد تا بلند بشه. نمیدونم چی شد که یه دفعه به زبونم اومد و گفتم هادی جان داداش دیر وقته، میخواید امشب همینجا بخوابید؟ هادی با تردید نگاهی به کوثر انداخت. کوثر مکسی کرد و گفت آره منم خیلی خستم، اینجا بمونیم بهتره. بچه ها رو بردیم اتاق خودمون و اتاق بچه ها رو واسه هادی و کوثر آماده کردیم. گلی هم قبل از رفتن سوسن و خانواده‌اش به بهونه خستگی برای خواب به اتاق خودش رفته بود. نیمه های شب بود و همه خواب بودن، ولی من از فرط خستگی و پادرد خواب به چشمم نمی اومد. از جا بلند شدم تا برم تو مطبخ و یه لیوان آب بخورم. از اتاق که بیرون زدم با حس شنیدن صدای زمزمه‌ای مکسی کردم و به سمت اتاق گلی رفتم. گوشم رو به در چسبوندم تا بفهمم صدا از اتاق گلیه یا نه. با شنیدن صدای خشمگین کوثر گوشم رو تیز کردم. این بچه همه چیزو خراب کرد. حالا میدونم چی کار کنم. فقط صبر کن این بچه به دنیا بیاد. صدای ضعیف گلی به گوشم رسید که میگفت من پشیمون شدم. 10 بار بهت گفتم تو چرا بی خیال نمیشی؟ کوثر اما با حرص ادامه داد تو غلط کردی. حرفی زدی باید سرش بمونی. بعدم تو کاری نداشته باش. قرار نیست کسی بفهمه تو این کار دستی داشتی. فقط اطلاعاتو به من برسون. ترس کل وجودمو گرفته بود. نمیفهمیدم در مورد چی دارن حرف میزنن. با شنیدن صدای قدمایی که به سمت در میومد سری خودم رو پشت ستون مخفی کردم. کوثر با قدمای آروم و کوتاه از اتاق بیرون اومد و به سمت اتاق خودشون رفت. اول خواستم برم سر وقت گلی و از زیر زبانش حرف بکشم، اما از ترس اینکه گلی انکار کنه و دستم به جایی بند نباشه بی خیالش شدم. اما از فردای اون روز حواسم رو خوب جمع کردم. همش منتظر اتفاقی بودم و 6 تنگ حواسم به گلی بود که بفهمم داره چی کار میکنه. ماجرا رو واسه علیرضا هم تعریف کردم. اولش خیلی ترسید و هول ورش داشت، اما وقتی خوب فکر کرد گفت به نظرت میخواد چه اطلاعاتی بهش بده؟ شونه بالا انداختم. نمیدونم واقعا، هیچی به ذهنم نمیرسه علیرضا. علیرضا گفت آخه گلی که از خونه بیرون نمیره.
اطلاعات داخل خونه ما هم که به درد زنداداش تو نمیخوره. نمیدونم والا. عقلم قد نمیده. ولی واسه احتیاط سعی کن از این زنداداشت فاصله بگیری. منم غیر مستقیم تشری به گلی میزنم تا سرش به کار خودش باشه و درد سر درست نکنه. تو هم حواستو جمع کن ببین گلی به کی زنگ میزنه. پشت تلفن چی میگه؟ خودت میدونی چی میگم دیگه. خیال علیرضا رو راحت کردم که حواسم به همه چیز هست. اما مدتی گذشت و هیچ خبری نشد. هرچند خیالم راحت نشده بود، اما کاریم از دستم ساخته نبود و مجبور بودم منتظر بمونم ببینم ماجرا از چه قراره. نیمه های آبان ماه بود که یه شب نیمه های شب تلفن خونه زنگ خورد. با تعجب پشت سر علیرضا از اتاق بیرون زدم و به سمت سالن رفتم. همش میترسیدم اتفاق بدی افتاده باشه. علیرضا تلفن رو به سمتم گرفت و گفت هادیه. میگه کوثر دردش گرفته. هول زده تلفن رو برداشتم. هادی خیلی ترسیده بود. میگفت کوثر دردش گرفته و این موقع شب ماشین گیرش نمیاد که ببرتش مریض خونه. به اجبار همراه علیرضا از خونه زدیم بیرون. دلنگران بچه‌ها بودم که تو خونه با گلی تنها بودن. اما علیرضا خیالم راحت کرد و گفت شما رو میرسونم مریض خونه و خودم برمیگردم خونه. به کمک هادی کوثر رو که از دردش به خودش میپیچید سوار ماشین کردیم و به سمت مریض خونه رفتیم. علیرضا ما رو رسوند و خودش برگشت خونه. کوثر که بستری شد دیگه دلم طاقت نیاورد و تماسی با خونه گرفتم و وقتی مطمئن شدم همه چیز رو به راهه به سمت بخش زنان رفتم. کوثر تا خود صبح درد کشید. صدای ناله هاش تا بیرون بخش می اومد. مدام ناله می کرد و هادی رو فحش میداد. فحشایی که من از شنیدنش شرمم میشد. حتی روم نمیشد بگم همراه کوثرم. یه گوشه نشسته بودم و منتظر به دنیا اومدن بچه بودم. حوالی 6 عصر بود که بعد از کلی بازیای کوثر بالاخره دخترش به دنیا اومد. به خاطر قند بالاش دخترش با وزن بالایی به دنیا اومده بود و پزشک میگفت باید تحت نظر باشه، چون از لحاظ تنفسی به مشکل خورده بود. دل تو دلم نبود هر چه زودتر بچه رو ببینم. نمیدونم چرا، اما همش دلواپس بودم. حس می‌کردم اتفاقی واسه اون بچه افتاده که بچه رو نشونمون نمیدن. اما هرچی من نگران بودم، کوثر خونسرد بود. فقط خوشحال بود که دردش تموم شده و داشت واسه خودش برنامه‌ریزی می‌کرد که هر چه زودتر از شر چربی و اضافه وزن بدنش راحت شه. چند باری رفتم از ماما خواستم بچه رو بهمون نشون بده. اما گفتم بچه مدت زیادی تو کانالیزای ایمان بوده و باید زیر اکسیژن باشه. دلنگران بودم. اصلا حال خوبی نداشتم و دلم می‌خواست زودتر برگردم خونه. فردا صبحش کوثر رو مرخص کردن. اما هنوزم بچه رو نشونمون نداده بودن. بالاخره اونقدر من و هادی اصرار کردیم که پزشک متخصص خودش شخصاً بچه رو آورد و تحویلمون داد. دختر سفید چهره و زیبایی بود. دکتر میگفت به خاطر کمبود اکسیژن باید مدتی تحت نظر باشه. شکل سرش هم بیزی شکل بود و دکتر میگفت چون مدت زیادی تو کانالیزای ایمان بوده این چیزا طبیعیه. به خاطر همین کوثر از مریضخونه مرخص شد و قرار شد دخترش 3 روز دیگه توی مریضخونه بمونه. پرستارا از کوثر خواستن روزی 3 بار بیاد و به دخترش شیر بده. کوثر اما انگار هیچ محبتی نسبت به بچهش نداشت. اگه خودش بچه رو به دنیا نیاورده بود میگفتم بچه خودش نیست. اما این زن انگار عاطفه مادری نداشت و حال روز بچهش ذره‌ای براش مهم نبود. بعد از ترخیص کوثر با هادی صحبت کردم و تصمیم گرفتم خبر زایمان زنش رو خودم به ننه بدم. بهتر از اینه که من از خونه و زندگیم بزنم و بچه‌هامو تنها بذارم تا به کوثر و بچهش رسیدگی کنم. لااقل بیاد کمک حال هادی باشه. چون از این زن مادر در نمی اومد. میگفت من اصلا نمیتونم بچه رو بشورم. چندشم میشه. وقتی به ننه گفتم که هادی صاحب یه دختر شده، واسه چند لحظه‌ای زبونش بند اومد. اصلا انگار باورش نمیشد که صاحب نوه پسری شده. وقتی دیدم سکوتش طولانی شده ترسیدم. نمیدونستم الان خوشحاله که حرف نمیزنه یا ناراحت. اما کم کم زبون باز کرد. پس چرا تا حالا بهم نگفته بودی که زنش آبستنه؟ کلی دروغ تحویلش دادم که توجیه بشه. وقتی بهش گفتم بچه 7 ماه به دنیا اومده و مادرش حال خوشی نداره و خود بچه هم تو مریضخونه بستریه، ننه بدون هیچ اصراری از جانب من سری گفت که میخواد بیاد و بچه هادی رو از نزدیک ببینه. قرار شد ننه زود وسایلش رو جمع کنه و بیاد. منم خیالم راحت شد که وقتی ننه اومد دیگه نیازی به من نیست. چند روزی بود درست و حسابی علیرضا رو ندیده بودم. بچه‌ها رو هم همینطور.
دلم پر می‌کشید که زودتر برم خونه و دل سیر همشون رو ببینم. اضطراب گلی هم داشتم که بلایی سر بچه‌ها بیاره یا اذیتشون کنه. با اینکه علیرضا 6 تنگ حواسش به بچه‌ها بود، دروغ چرا؟ یکم هم نگران بودم که گلی و علیرضا رابطه‌شون با هم خوب نشه و نکنه گلی بشینه زیر پای علیرضا و دوباره اونو بکشه به سمت خودش. از بخش که زدم بیرون، داشتم از پله‌ها پایین میرفتم که کسی صدام زد. خانم یه لحظه. با تعجب به عقب برگشتم. زن جوونی بود که چهرهش واسم آشنا بود. خوب که فکر کردم یادم اومد حین زایمان کوثر چند باری دیده بودمش. مامای بخش بود، اما کار زایمان رو همکارش انجام داده بود. زن جوون نگاهی به اطراف انداخت و با نگرانی به هم نزدیک شد و گفت خانم باید باهاتون صحبت کنم. با تعجب گفتم چیزی شده؟ بازومو گرفت و منو به سمت خروجی بیمارستان کشوند. چشمامو گرد کردم و گفتم چی کار میکنی خانم؟ واقعا رفتارش عجیب بود. مدام اطرافش رو میپایید و نگران بود. منو برد پشت درخت بلندی و خوب که به اطرافش نگاه کرد و مطمئن شد که خبری نیست گفت حرفی که میخوام بهت بزنم اگه کسی متوجهش بشه برام بد میشه. ببخشید، برای همین مجبور شدم اینجوری رفتار کنم. دستی به بازوی دردناکم کشیدم و گفتم چی شده؟ زودتر بگید، من باید برم. کمی دست کرد و بعد با تردید گفت شما خواهر شوهر همون خانومی هستی که 2 روز قبل اینجا زایمان کرد و مدام به شوهرش فحش میداد؟ سری تکون دادم. چی شده؟ کوثر کاری کرده؟ حرفی زده؟ خب بگو دیگه. دق دادی منو خانم. نفس عمیقی کشید و گفت پروسه زایمان زنداداشت خیلی طول کشید. خودش قند بارداری داشت و بچه‌ش هم درشت بود. من 2 بار به ماما گفتم این زن نمیتونه طبیعی زایمان کنه. مخصوصاً که 2 بار ضربان قلب بچه افت کرد. اما حریف مامای شیفت نشدم. انگار از دست فحشای زنداداشت شاکی بود و لش کرده بود که فقط باید طبیعی زایمان کنه. تو رو خدا به کسی نگی من حرفی بهت زدم اما شرایط زنداداشت برای زایمان طبیعی مناسب نبود. اصلا بچه به پا بود. باید زودتر سزارین میشد، اما با لجبازی ماما به سختی طبیعی بچه رو به دنیا آورد. ساکت که شد با تعجب گفتم همین. حالا که همه چیز تموم شده و رفته و خدا رو شکر مشکلی هم نبوده. دستمو گرفت و با نگرانی گفت به خدا از عذاب وجدان خواب ندارم. من باید بیشتر اصرار میکردم. باید به پزشک متخصص خبر میدادم. اما کمکاری کردم. برادرزاده شما حین تولد برای چند ثانیه اکسیژن به مغزش نرسیده. لبخند گیجی زدم و گفتم خب پیش میاد دیگه. واسه همین زیر ماسک اکسیژن دیگه. درسته؟ سری به نشونه این تکون داد. خواهش میکنم از من نشنیده بگیر. به خدا بفهمن من حرفی بهت زدم از کار بیکار میشم. اما نتونستم ساکت بمونم. عذاب وجدان لحظه‌ای رهام نمیکرد. دکتر متخصص تشخیص داده که برادرزاده شما دچار فلج مغزی شده. اینکه عارضه این مشکل در چه حدی باشه هنوز معلوم نیست. با گذر زمان و بالا رفتن سن نوزاد مشخص میشه. اما شک دکتر خیلی زیاده. فعلا نمیخوان صداشو در بیارن، چون نمیخوان شما بفهمید مقصر این مریض خونه و کادر پزشکیش بوده. با شنیدن حرفاش حس میکردم نفسم بالا نمیاد. تمام بدنم یخ کرده بود. چند باری پلک زدم و با صدایی که از ته گلوم خارج میشد گفتم شوخی میکنی؟ داری سر به سرم میذاری خانم؟ یعنی چی؟ فلج شده؟ فلج چی؟ درست حرف بزن، وگرنه میرم این مریض خونه رو روی سر همشون خراب میکنم. زن جوان دستمو گرفت و با التماس گفت خواهش میکنم برای من دردسر درست نکن. به خدا من فقط از سر وجدان خواستم بهت بگم. نخواستم دیر بفهمید. شاید الان بتونید کاری برای اون بچه کنید. هرچی نباشه اگه بدونید مشکل چیه خیلی بهتره تا بی اطلاع باشید. چند تا نفس عمیق کشیدم و گفتم این فلج مغزی که میگی یعنی چی؟ یعنی نمیتونه راه بره، فلج شده؟ درست بگو ببینم چه خاکی به سرمون شده. الان مشخص نمیشه خانم. واقعا الان نمیشه فهمید. ممکنه حتی مشکلی براش پیش نیاد یا مشکلش اونقدر کوچیک باشه که به چشم نیاد. اما در کل از لحاظ مغزی ممکنه دچار مشکل بشه. ممکنه از لحاظ بینایی یا شنوایی مشکل پیدا کنه. اما همه اینا حدس و گمانه. تا بچه بزرگ نشه مشخص نمیشه درگیر چه آرزوهایی شده. دیگه نمیتونستم رو پا بند بشم. زانوم خم شد و روی زمین نشستم. صدای ماما تو سرم میپیچید و تمام وقت به فکر هادی بودم. هادی از وقتی فهمیده بود پدر شده انگار تو آسمونا سیر میکرد.
همش دوست داشت زودتر دخترش مرخص شه و بتونه بغلش کنه. اگه میفهمید دخترش همچین مشکلی داره چی به سرش میومد. با چشمای خیس از اشک به سختی از جا بلند شدم و زمزمه کردم: من این مریض خونه رو روی سر اون ماما و هر احمقی که این ماجرا رو از ما مخفی کرده خراب میکنم. فکر کردید به همین راحتی بی خیال میشیم؟ خانم، تو رو خدا التماست میکنم فقط نذار بفهمن من گفتم. دستشو پس زدم و با حالی خراب به سمت بخش رفتم. چند قدمی پشت سرم اومد، اما وقتی دید داره جلب توجه میکنه سری از مسیر دیگه‌ای به سمت بخش خودشون رفت. نفس میزدم و تمام بدنم میلرزید. میخواستم باعث و بانی این اتفاقو ببینم چطور میتونه اینقدر بی خیال باشه، چطور میتونه همچین بلایی سر یه بچه و زندگی یه خانواده بیاره و هیچ کاری نکنه. وارد بخش زنان شدم و با صدای گرفته‌ای گفتم: 2 روز قبل زن داداش من اینجا سایمان کرده. مامای شیفت کجاست؟ اون مامای احمقی که بچه برادر منو به دنیا آورده کدوم گوریه؟ چند نفری به سمتم اومدن. زن جوونی دست دورشونم انداخت و منو عقب کشید و گفت: آروم باش خانم، چه خبره؟ اینجا کلی زاو داری. سرم داشت از درد منفجر میشد. همش چهره هادی میومد جلوی چشمم. میدونستم کوثر مهر مادری نداره، اما هادی، آخ یا هادی نابود میشد. چنان ذوقی داشت وقتی فهمیده بود بچهش دختره که فقط خدا میدونست. روی صندلی نشستم و دست اون زن رو گرفتم و گفتم: جواب منو بده. مامای شیفت 2 روز قبل که بچه برادر منو به دنیا آورده کجاست؟ همون که بچه درشت بود. زن انگار از همه چیز خبر داشت. نگاهی به همکارش انداخت و گفت: همون بچه‌ای که هنوز تو بخش اطفال بستریه. ببین عزیزم، ماما که مقصر نبوده. اتفاقیه که دستشو پس زدم و با خشم فریاد زدم: اتفاقیه که افتاده. میفهمی چی میگی؟ زندگی و آینده یه بچه رو نابود کردید. میگه اتفاقی هست که افتاده. ببین خانم، به خداوندی خدا قسم، اگه بلایی سر برادرزاده من بیاد اینجا رو روی سر همتون خراب میکنم. و از جا بلند شدم و بدون توجه به صدا زدنشون با قدمای بلند به سمت بخش اطفال رفتم. حس میکردم همه چیز خوابه. باور نمیکردم همچین بلایی سر اون طفل معصوم آورده باشه. یادمه بعد از اینکه هادی بهم گفت کوثر حامله است، یه بار وقتی اومده بود خونمون خیلی حالش خراب بود. وقتی جویای حالش شدم با نگرانی گفت: مرسی، این بچه، یعنی من و کوثر زن و شوهر نبودیم وقتی نطفه این بچه بسته شد. این بچه حروم. حرفشو قطع کردم و با اخ گفتم: حتی بهش فکرم نکن داداش. خطای شما باعث نمیشه روی بچه لقب بذاری. هادی چنگی به موهاش زد و گفت: میترسم من و کوثر تقاص این گناه رو بد پس بدیم. وقتی نگرانیشو دیدم کنارش نشستم و کمی دلداریش دادم. ازش خواستم صدقه بده و به نیازمندو کمک کنه تا بار گناهشون سبکتر بشه. و حالا با وجود این مشکل حس می‌کردم هادی قراره اینجوری تاوان بده. اما اون بچه یه بیگناه، حقش نبود. وارد بخش که شدم سراغ دکتر رو گرفتم. پرستار گفت دکتر هنوز نیومده و باید چند دقیقه‌ای منتظر بمونه. همونجا نشستم و به محض دیدن دکتر جلو رفتم و گفتم: آقای دکتر، تو رو خدا بگید مشکل برادرزاده من در چه حده؟ میگم فلج مغزی شده. یعنی چی؟ دکتر وحشت زده نگاهی به دستیارش انداخت. کی این حرفو به شما زده؟ میدونستم اگه بگم کسی بهم گفته ممکنه حقیقتو بهم نگه و هم ممکنه واسه اون ماما بد بشه. واسه همین گفتم: از خود بیمارستان بهم گفتن. نمیدونم، یه آقایی بود، انگار رئیس بیمارستان بود. دکتر مکسی کرد. شما مادرشی؟ نه، عمه‌شم. مادرش حال خوبی نداره، خونه است. دکتر سری تکون داد. خیلی خوب، بفرمایید تو اتاق، من باهاتون صحبت کنم. همراهش به سمت اتاقش رفتم. روی مبل چرمی مشکی رنگی نشستم و منتظر نگاش کردم. کمی کاغذایی روبروشو مرتب کرد و بعد از مکث طولانی رو به من گفت: ببینید خانم، من در حد تخصص خودم میتونم باهاتون صحبت کنم. نمیشه با قاطعیت گفت علت این فلج مغزی اشتباه ماما بوده، چون ممکنه دلایل دیگه‌ای داشته باشه این مشکل. البته هنوز نمیشه با قاطعیت گفت که برادرزاده شما دچار فلج مغزی شده یا نه. باید آزمایش‌های زیادی گرفته بشه. عکس از مغزش گرفته بشه. اینجا تو مریض خونه ما تجهیزات این کارو نداریم. اگه بتونید ببریدش مرکز استان، اونجا میتونید پیگیر بشید و بفهمید مشکل دقیقاً چیه. انشالله که مشکل جدی نیست. فقط چیزی که مهمه و شما باید بدونید اینه که برادرزاده شما چند باری تشنج شده. علت این که هنوزم ترخیص نشده همینه و باید دارو مصرف کنه.
باید مراقبش باشید. حواستون باشه بر اثر تشنج راه نفسش گرفته نشه. نفس عمیقی کشیدم و گفتم چند درصد احتمال داره تشخیص شما اشتباه باشه. دکتر لبخند تلخی زد. طبق تجربه‌ام تقریبا مطمئنم تشخیصم درسته. مخصوصا با توضیحاتی که مامای شیفت داده. اما همیشه 1% برای خطا وجود داره. انشالله که من دارم اشتباه میکنم و بچه سالمه. و این تشنجم به مرور زمان با مصرف دارو از بین میره. اصلا من نمیفهمیدم تشنج یعنی چی. من اونقدر درس نخونده بودم که از این چیزا سر در بیارم. با حالی خراب از اتاق دکتر بیرون زدم و به سمت اتاقی که دختر هادی بستری بود رفتم. زیر اکسیژن بود و فقط تونستم از پشت شیشه نگاش کنم. عمیقاً دلم براش میسوخت. داغون بودم. حس خیلی قوی نسبت بهش داشتم. انگار که بچه خودم زیر اون دستگاه خوابیده بود و دست و پا میزد. آهی از ته دل کشیدم و از مریض خونه بیرون زدم. نمیدونستم چطور این موضوع رو به هادی بگم. اصلا چی بگم بهش؟ کل راه فکرم درگیر بود. سر زور بود که رسیدم خونه. وارد خونه که شدم از سکوت خونه ترس برم داشت. سری به سمت اتاق بچه‌ها رفتم و در رو باز کردم. فرشته و مهدی خوابیده بودن. میدونستم این 2 روز گلی مراقبشون بوده. علیرضا هم سر کار نرفته بود. اما خب مراقبت از 2 تا بچه کوچیک کار علیرضا نبود. خیالم که بابت حال بچه‌ها راحت شد. رفتم دست و صورتم و شستم و به سمت اتاقم رفتم. در اتاق رو که بستم و خواستم لباسم رو در بیارم، یه دفعه دستی روی دهنم قرار گرفت. از وحشت ضربان قلبم بالا رفت. تقلا کردم تا خودم رو خلاص کنم. اما کسی که پشت سرم بود قدرتش از من خیلی بیشتر بود. چنگی به دستی که روی دهنم بود زدم و به سختی از ته گلو جیغ زدم. اما صدام به جایی نمی رسید. خواستم به عقب برگردم تا بدونم کی پشت سرمه. اما موفق نشدم.
کسی که پشت سرم بود لبای داغش رو روی گردنم گذاشت و بوسه‌ای به گردنم زد. وزیر گوشم سمسمه کرد.